پهپاد کشاورزی کرید تکنولوژیز. سلام به همراهان همیشگی اگروموج، بریم سراغ قسمت ششم معرفی تکنولوژی های برتر دنیا. 5 قسمت قبلی رو میتونید در چنل های یوتیوب و آپارات و پیج اینستاگرامی اگروموج با آیدی اگروموج ببینید. امروز میخوایم پهپادهای کشاورزی کرید تکنولوژیز رو بهتون معرفی کنیم. معمولاً برای بسیاری از کشاورزان هزینه‌های نیروی کار از قبیل کاشت، نگهداری و برداشت محصولات زیاد میشه و یک دردسر بزرگه. با این حال کرید تکنولوژیز با توسعه اولین پهپاد دیجیتال و بدون سرنشین برای سمپاشی محصولات میاد این مشکل رو حل میکنه. این دستگاه با پرواز بر روی مزارع آفتکش و کودها رو با استفاده از سمپاش ها به محصولات میرسونه و توانایی سرویس دهی 5 کیلومتر مربع محصول در روز رو داره. این پهپادها به جای پاشیدن مقادیر دلخواه کود در مزارع با برنامه‌ریزی هایی که برای تجسم سه‌بعدی اونها از مزارع صورت گرفته، میتونن مقادیر مورد نیاز و دقیق کود رو در زمانهای معین ارائه بدن. از همه مهمتر این که میشه تنظیمشون کرد که بدون دخالت نیروی انسانی به پرواز در بیان و با استفاده از سیستم بینایی ترکیبیشون موانع رو شناسایی کنن و مسیر مزارع رو تا 100 متر با دقت 10 سانتی متر بازسازی کنن. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. یادتون نره چنل یوتیوب و آپارات ما رو با آیدی اگروموج سابسکرایب کنید. پیج اینستاگرام ما رو با همین آیدی یعنی اگروموج فالو کنید و به وبسایت فروشگاهی ما با آدرس اینترنتی agromoj.com سر بزنید. ممنونم ازتون. روزتون بخیر. خدا نگهدار.